الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم انتقني بالهدى والهمني التقوى. قال الحكيم في محكم كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. صدق الله العلی العظیم. نجف اشرفی پاک و مقدس سرزمینی کنا جوار مولا امیر المؤمنین علیه آلاف الصلاة المسلین محضر یانوگنا سلام عرض بدینتن مؤمنین مؤمنات گامی محضر یانوگ. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. امید دینتان کائناتی گوشه و کنار گریودنا صحت و سلامت و عافیت نگم بود دکتر انشاءالله. عزیزان کن رحمت مهنه و عافیت و کرامت مهنه و مغفرت مهنه و خدای درگاهی مؤمنین مؤمنات کن نیمور چایود بی مهنه و نگن ایران خدای دسترخان رعفتی گدوک بیود بی مهنه و نگن ایران دوباره خداوند منان از رعفت و رحمت نظر بسه کرامت نظر بسه دوباره دلزا و ندی مهنه و نگتان ملاقات چچوکس و نگن ایران دی دنیاتی گدوک بیود بی موقع شزده بس مرحمت شزده بس وقت شزده بس که اگر انگن یری گناه و معصیت کرون مغموسون سیدنا رمضانی دی زلال و پاک چشمانو نتی گناه و معصیت و کری فرز موقع مرحمت بس پروردگار منانیست. لاک ایزد منانی درگاهیان شکر بد الحمدلله رب العالمین که انگن یران دوباره ماه مبارک رمضان ملاقات شاید بی توفیق عنایت بس و اگر خدای توفیق من اگر رحمت و عطوفت و مهربانی خدا من نن یران ماه مبارک رمضان ملاقات مسوم چی از اسنارک انسان اعمال و انسان کردار و نن یری عطوفت و مهربانی شایسته خدا این نظر نن یری اعمال و کردار و نکار رأفت و رحمت نظر چانا دوباره نن یران دی خدای مهربانی دسترخانی که دوک پیود بی توفیق مرحمت شزده بس الحمدلله رب العالمین. و ماه مبارک رمضان ینتنگم مؤمن مؤمنات دا مبارک عرض بد انشاءالله. دی ماه مبارک رمضان پو نن یری فرز رحمت و رأفت و بلایا کن دور چایود بی سبب چوک و نن یری که خدای منان رأفت و رحمت نظر چایود بی سبب چوک. میرین چنون آیه مبارکه سرمنشأ کلام و زینت کلام قرار تانسه ینتی محضر یانو بیان باسم. ماه مبارک رمضان رحفت الزین رحمت الزین بندگان کن خدا استقوی که مهمان الدن مید بالزین یعنی خداوند متعال از گارا مهنه انو نگن یران اردیر سونس غفلت نغافل گورلوس نریک رمضانی دی مهنه انو پروردگار از مولد لنگی بندگان کن ینتن درین سقپنگی نعمون نی کرامتون و نی خدای منان از مرحمت باید بینگن رز نعمتون استفاده بین استعمال بین لیکن نتن غفلت دوک سیوز بین پھر بھی مخصوص دعوت چبید مخصوص ضیافت سفرک نگیری فرز خدای منان استینگت تاکہ نگیران دی غفلت و دی دنیای خلاصت دنیای یود پیود پی مقیدات و دنیای یود پیود پی چیزات مادیاتی کنگن یرس لغلن مادیات سنینیا نفین سے خدای منان استوی که یوم بفرست. گرین چنون نگن یرس دقت بوز نگن یرس نظر بوز دنیاتی دی جغمانگیش بینانو دنیا و مادیات یعنی اگر نگن یرس وقت پسرف بناریک خدای منانی درگاهی نگن یرس جواب پچیتان چسین خدای درگاهی نگن یرس روز قیامت چیزر چسین نگن یران پروردگار از اوقات کچکتانس لیالی و ایام کچکتانس او ده ایام و لیالی و نیان ده چنگین و نیان نگن یرس خدای درگاهی مناجات بفرست دم چک فینس خدا نه معرفت و زیاده سکت چک بفرست لمحه نه اوقات چک مخصوص پروردگار فرز نگن یرس جخصا
پروردگاری فقط غنه یری فرز و غنه یری اسپان دخت بفرز غنه یران خدا نمیمر شایوت بفرز غنه یری انسانیت پنا ضمیر پنا علم پنا آگاهی انسکت بفرز غنه یران خدای منان ز رجب سوز زگتانس و دیر رجب ماه مبارک رجب تام تک فضائل بیان شونزر باید به ضرورت مید ماه مبارک شعبان مرحمت بس رجب و شعبان مرحله چوس که کله اران تصفیه بوس کله اران اسپان ختم بوس کله اران خدا نتقرب شاید به کوشش بس و انگنه یران رمضان دیر رأفت و رحمت الزن داخل چه فرز رجب نشعبان مقدمه قرار تنس ماه مبارک رجب یانو قیامت یانو احادیث یانو که مخصوص اعمال ماه رجب اعمال ام داوود روزه دوک سدنا اعمال انجام تن سدنا اطاعت و بندگی بسدنا غریب چیلتا سدنا مسکین چیگا نظر بسدنا کگفون و ایک نسلی رحم بس سونس توک سدنا و دی اعمال مخصوص دلزان وصول بسدنا خدایس قیامت جغ نداتن اللو این الرجبیون گرنگی رجب اعمال وکنون گرنگ دیر ابن شعبان اعمال انجام تن سدنا این الشعبانیون و دخسم غن ایران دی ماه مبارک رمضان یا داخل شد جونگا من غن ایرین نفسی که تعلق یود پیود پی چیزاتی اگر نتن غفلتی انکا تو دگنری فارسی ضرب المثل یود در خانه اگر کساس یک حرف بس است اگر نگن میکتو یود نریک دق الباب نزگو فرچی گردون نمی بهر لیون شیران زگو فچسین لیکن می مد نریک انسان استام تزگور دون ندی نگ استگو بچسمن میرین چنون اگر نگن ایریان زمیر یود نه نگن ایری فطرت پا سالم یود نه نگن ایری نگوس پا سالم یود نه و دی مناجات نه دعا نه ماه مبارک رمضان فضیلت سربنا نگن ایران خدا ای طرف لجاز بسونسه معنویت سکت زیاده نگنری نگوش پیانو جمع بگذره تصور بس سنبتم چسی لیکن ایرل تو زمیندار چی گیود فصل و زمیندار و کھیتیان لز بکنی انسان چی گیود او ده مؤمن پستن نگین بسه کوشش بسه جد جهد بسه زبیار لبنا او ده فصل تب پیود پی موقع لبنا فصل تبنا خدای منان اسکو برکات و انعامات شزده بسه قسم فل فروٹ نمیوانا سبزی کو مرحمت بد لیکن دیا زمیندار پس احمال و سستی بسه تیمی کا موقع کا فصل مطب سون مطب دوگ نری او ده زمیندار لحاصل چی چان توپا بد دیا مثال پونگن ایری مثالین اگر دی رمضان که انگن ایری نگوس پیانو بندگی نا اطاعت نا عبودیتی سن تپیوت پی وقت پو اینن اگر انگن ایران احمال و سستی بسه دوگ نری انگن ایران خدا نعوذ بالله ماه رمضان یون تخفى مسون شعبان یون سسون تخفى مسون رجب مهنا ورقال تخفى مسون امیر المؤمنین ولادت ایام یون سرقال تخفى مسون یعنی وجود سنبتن سے تفکر بایوت پی لمحک این کہ جود سے بہترین قیمت یوت پیوت پی خدا ادرگاہ عظمت یوت پیوت پی ساعات کھچک گھنٹہ کھچک لمحہ کچکنی زندگی ارگل سونسوک لیکن غفلت نیتیانو nga duksuk udiu chisonse inzere nana yarez di ayamuni an sambatan margoshasin mahe mubarak ramadani ke ngit po ramadani anu chimolet naumukum fihe ibadat gaja gachi ka yodgare ramadani di mehna ngit po ibadatin agar chi cheez quran tilawat bana agar chi cheez miskin chiga madad bana agar chi cheez gharib chiga iftari tagna tom ثواب يوم جسين تسبيح دكنا مولد أنفاسكم فيه تسبيح حس فين جسب قرآن رمضان دي مهنانك تسبيح سيا جسين ودي قيمتي بيوت بأيام ونيان نريد إهمال السستي كأوقات تلف كتبناري قيامت جغا پروردگاری محضر يانوك جواب پونگتس چیتانو دي اندازة اكتفاء بيت خلاصة الكلام ماه مبارك رمضان يانوك تعقلنا تدبرنا ني اوقات چی چیزات يانوك صرف چنو گذرنگان يرس سنبتان مرگوشسين انشاءالله انگان يري اوقات بهترين افعال و کردار قراءت قرآن صدقتا ما يدفع و روزاد پا يدفع و عبادت و بندگی خدا يانور گلو